به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک پترن بسیار زیبا، یک شال سه‌گوش بسیار جذاب و زیبا. کار فوق‌العاده‌ای هستش که خودم عاشق این بافت زیبا شدم. مناسب فصل هست این کار. مدلی که قراره با هم ببافیم فوق‌العاده زیبا و خاص هست، هم سبکه هم ظریفه. بافتش خیلی چشمگیر و شیک هستش. یک کار متفاوت برای فصل پاییز و زمستون. قدم به قدم امروز با من همراه باشید. خیلی راحت بدون هیچ پیچیدگی خاصی از سطح مبتدی تا پیشرفته خیلی راحت میتونید این کار زیبا رو بافت بزنیم. کار یه بافت فوق‌العاده زیبایی داره. همینطور که ملاحظه میکنید یک طرح لوزی هست که اون رو به شکل توری شکل خیلی جذاب و زیبایی در آورده و یه قسمت برجسته و سه‌بعدی هم که با نظم خاصی کنار هم قرار گرفتن. این کار رو یه کانوای بسیار زیبا که نمیدونم توی ویدیو مشخص هست یا نه، یه لمه‌های ریزی هم داره. خیلی کانواشو دوست دارم، خیلی نرم و لطیف هست. مارک ستارلایت هست که من اونو با قلاب شماره 2.5 بافت میزنم. 90 گرمه و 360 متره. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو حتما سابسکرایب کنید. زنگوله رو هم فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید ویدیوها رو تماشا کنید. برای شروع بافت یک گره میزنیم روی قلاب و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم. 3 بار نخ دور قلاب میاد، میایم درون اولین زنجیره‌ای که بافتیم یک پایه سوبل میبافیم. 1 2 3 4. توی 4 مرحله اون رو بافتم و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. 3 بار نخ روی قلاب. ببینید این دوتا نخی رو که اینجا داریم که این پایه سوبل و این زنجیره ها رو باهاش بافتیم، دوتا نخ اینجا رو میگیریم و این پایه رو هم توی 4 رج میبافیم به این صورت. این شروع رج اولمون هست، یعنی رج اول هست. برای شروع رج دوم کار رو میچرخونم به پشت. هر وقت کار به پشت میچرخه یعنی میشه پشت بافتمون که با 4 زنجیره شروع میشه. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. حالا میام روی این زنجیره هایی که زده بودم میام روی زنجیره سوم این زنجیره ها. 1 2 3 میام اینجا یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 زنجیره میزنم. حالا قسمت مرکز بافتمون اینجا هم میام یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میام روی زنجیره سوم. 1 2 3 یک پایه کوتاه میبافم. 4 تا زنجیره میزنم و قسمت ابتدای بافتمون یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم. ببینید شکل بافتمون رو. این پایان رج دوممون هست. حالا در ادامه بافت کار رو میچرخونم. وقتی کار میچرخه میشه روی بافتمون. هر وقت که روی بافت رو میخوایم ببافیم 1 2 3 4 5 زنجیره، با 5 زنجیره الگوی بافت رو شروع میکنیم برای روی بافت، یعنی فرد میبافیم. زنجیره هامون فرد هست، منظور همینه. حالا 3 بار نخ روی قلاب همینجا یک پایه سوبل رو میبافم. توی 4 مرحله اون رو کامل میکنم و 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره. میام روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. اینجا جایی بود که اومدیم 5 زنجیره، یک سوبل
بافتیم، 9 زنجیره زدیم، روی پای کوتاه بعدی یک کوتاه بافتیم و در ادامه بدون اینکه زنجیره بزنم میام روی پای کوتاه بعدی 7 تا پای بلند به صورتی کشیده و بلند میبافم. 1 2 3 4 ادامه میدم 5 6 و 7 پایه بلند. میام روی بدون زنجیره پای کوتاه بعدیش یک پایه کوتاه میبافم. اینجا دوستان یه نکته ای رو بهتون بگم، ما قبل از این 7 پایه بلند یک کوتاه میبافیم، بعدش هم یک کوتاه میبافیم و این وسط زنجیره زده نمیشه. خب بعد از این پای کوتاه 9 زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. 3 بار نخ روی قلاب میام ابتدای بافتمون، حالا این قسمت میشه ابتدای بافتمون. خب میام 2 تا پای سوبل نیمه میبافم. این یک، همونجا یک پایه نیمه دیگه. 3 بار نخ رو قلاب انداختیم به این صورت. در ادامه هر 3 نخ رو با هم یکی میکنیم. ببینید دوستان این میشه شکل بافتمون در پایان رج سوم. خب حالا برای شروع رج چهارم، رجی که زوج بافته شده، زوج هست، کار رو به پشت میچرخونیم. حالا اینجا 4 زنجیره، گفتیم به پشت میره کار، 4 زنجیره، 2 3 و 4 تا زنجیره میزنم. میام روی این 9 تا زنجیره‌ای که بافته بودیم وسطش رو باید پیدا کنم. حالا وسطش میتونه 5 تا باشه، میتونه 4 تا باشه. 1 2 3 4 5 روی پای زنجیره پنجم یک پایه کوتاه میبافم و 4 زنجیره میزنم. روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 4 زنجیره میزنم. حالا روی 7 تا پای بلند ببینید 1 2 3 4 روی پای بلند چهارم هم یک پای کوتاه میبافم، 4 تا زنجیره میزنم. روی کوتاه بعدی هم یک پای کوتاه میبافم و 4 زنجیره میزنم. میرسم به 9 تا زنجیره‌ای که زده بودم. 1 2 3 4 5 روی زنجیره پنجم یک پای کوتاه میبافم، 4 تا زنجیره میزنم. میام قسمت آخر رج یک پایه کوتاه میبافم. این میشه شکل بافتمون در پایان رج چهارم. حالا برای رج پنجم کار رو میچرخونم به رو. گفتیم کار به رو میاد، رج فرد هست، پس 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و 3 بار نخ رو قلاب همونجا یک پایه سوبل میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. میام روی پای کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. حالا ما اینجا میخوایم یک دسته دیگه از این 7 تایی رو تشکیل بدیم. ببینید دوستان الگو رو بهتون نشون بدم. ما الان اینجا رو داریم میبافیم. خب من الان این قسمت رو بافتم، حالا اینجا بافته میشه. هر یک قسمت از این کار که حدود 8 رج هست بافته شد، شما میای سری بعد، رج بعدی که توی هر قسمت یک دسته از این بافت برجسته تکرار میشه. خب حالا توضیح میدم بهتر متوجه میشید. و پس بعد از این پای کوتاه که بافتیم میخوایم 7 تایی ها رو ببافیم دیگه. قرار شد وقتی 7 تایی میبافیم دیگه قبل و بعدش زنجیره نزنیم. پس روی پای کوتاه بعدی 7 تا پای بلند کشیده میبافم. 1 2 3 4 5
6 و 7 پایه بلند کشیده. میام روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. ببینید شکل بافت رو. حالا در ادامه بافت بدون اینکه زنجیره‌ای باز بزنم میام روی پایه کوتاه بعدی 7 تا پایه بلند کشیده دیگه میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. این تا اینجای بافتمون و در ادامه بافت حالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم و 3 بار نخ روی قلاب میام گوشه بافتم اینجا پای دوبل نیمه سوبل نیمه میخوام 2 تا پای سوبل نیمه به این صورت بافت میزنم. همه رو با هم یکی میکنم و رج پنجم رو به این صورت به پایان میرسونم. ببینید دقت کنید هر رجی رو که میبافید چک کنید قشنگ این فضاها به تعداد باشه. حالا برای شروع رج ششم کار رو به پشت میچرخونیم. گفتیم کار که به پشت چرخید باید 4 تا زنجیره بزنیم. زنجیره هامون زوج میشه. خب 4 زنجیره میزنم میام روی 9 تا زنجیره‌ای که توی رج قبل بافتم حالا میشمرم 1 2 3 4 5 روی زنجیره پنجم یک پایه کوتاه میبافم و 4 زنجیره میزنم روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه 4 زنجیره میزنم روی پایه بلند چهارم یک پایه کوتاه میبافم 4 زنجیره تکرار از ابتدای رج روی پایه کوتاه یک کوتاه 4 زنجیره روی پایه بلند چهارم یک پایه کوتاه 4 زنجیره میزنم روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه 4 زنجیره حالا روی زنجیره پنجم 1 2 3 4 5 میام یه دونه پایه کوتاه میبافم 4 زنجیره میزنم و ابتدای بافتم با یک پایه کوتاه رج رو به پایان میرسونم. خب این میشه شکل بافتمون. این پشت بافت است. ببینید فضاها رو 1 2 3 4 5 6 7 8 تا فضای 4 زنجیره‌ای بافتم. حالا این بافت رو ادامه میدم. کار رو برمیگردونم میچرخونم کار به رو میاد. کار که به رو اومد تعداد زنجیره هام فرد میشه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم 3 بار نخ روی قلاب همونجا یک پایه سوبل میبافم 9 تا زنجیره 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و در ادامه بافت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. حالا اینجا ببینید دوستان یک پایه کوتاه رها میشه میام روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. الان اینجا رو ببینید ما میخوایم این قسمت رو ببافیم. اینجا رو دقت داشته باشید من این ستا رو بافتم میخوام این قسمت رو ببافم و این قسمت پتل رو ببندم و جمعش کنم و ادامه رو برم. خب پس پای کوتاه رو که بافتم همونطور که گفته بودم قبل و بعد از پای 7 پای بلند ها ما زنجیره نمیزنیم. میایم روی کوتاه بعدی. ببینید توی این خمیدگی قرار میگیره اینجا
تو این گودی. روی پای کوتاه 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. در ادامه روی کوتاه بعدی میام 1 پایه کوتاه میبافم. خب این تا به اینجای بافتمون و در ادامه 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دوستان 9 تا زنجیره که پس زدم، این پای کوتاه رو رها میکنم، میام روی کوتاه بعدی 1 پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا زنجیره میزنم و 3 بار نخ روی قلاب میام ابتدای بافت این قسمت با 2 تا پای سوبل نیمه، یعنی مرحله آخرش رو نگه میداریم، 1 خوشه میبافیم به این صورت. در آخر 3 تا نخ رو قلاب همه رو با هم یکی میکنیم. این میشه شکل بافتمون. ببینید دوستان 2 تا فضای 9 زنجیره ای اینجا دارم، 2 تا فضای 9 زنجیره ای همینجا. حالا برای شروع رج بعدی من میام کار رو میچرخونم. این رج 8ممون هست. کار به پشت چرخید، پس تعداد زنجیره ها زوج میشه. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. روی زنجیره پنجم میام 1 پایه کوتاه میبافم. 4 زنجیره میزنم. روی پایه کوتاه 1 پایه کوتاه. 4 تا زنجیره میزنم. روی پایه کوتاه پنجم 1 کوتاه. 4 زنجیره. روی پایه کوتاه 1 کوتاه. 4 زنجیره. روی پایه بلند چهارم 1 پایه کوتاه. 4 زنجیره و به همین صورت. خب این الگو رو تا پایان رنج تکرارش میکنم. به آخر رنج که رسیدم 4 تا زنجیره زدم. روی گوشه کار 1 پایه کوتاه میبافم. به این صورت این قسمت رو کامل ببینید. رنج رو به پایان رسوندم، یعنی البته پشت بافتم. حالا بافت رو میچرخونم، به رو میاد. دوستان ببینید این 8 رنج رو ما کامل بافتیم. الان میشه شروع رنج 9. همونطور که گفتم ما 8 رنج رو که بافتیم یک الگوی کار تکرار میشه، بعد برمیگرده از اول تکرار میکنیم کار رو. ما الان این قسمت رو بافتیم. از رنج 9 به بعد یه 8 رنج دیگه میبافیم. گل دیگر رو تشکیل میدیم که از 2 تا قسمت تشکیل میشه، یعنی هر 8 رنج که میبافیم یک الگو، یک گل به کارمون اضافه میشه. ببینید در پایان رنج 8 ما یک گل کامل داشتیم، 2 تا، 3 تا، 4 تا و به همین صورت تعداد بافت رو ما گل‌های هر رنج رو در واقع اضافه میکنیم. خب کار رو چرخوندم، به رو اومد. پس باید تعداد زنجیره ها فرد باشه. 2 3 4 5 زنجیره میزنم. 3 بار نخ روی قلاب همونجا پایه رو توی 5 مرحله میبافم. در ادامه بافت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره، یعنی شما هر 8 رنجی که میبافید رنج 9مش باید این الگو باشه که ولی به دفعات این تعداد گل‌ها تکرار میشه. خب حالا 9 تا زنجیره که بافتم میام روی کوتاه بعدی 1 پایه کوتاه میبافم. ببینید بچه اینم یادم رفت بهتون بگم که ما اینجا به این صورت لوزیامون رو شکل دادیم. فوق العاده است این کار. خب 1 پایه کوتاه که بافتم، پس من میخوام که گل بعدی رو شروع کنم. میام روی بدون زنجیره پایه بعدی 7 تا پایه بلند کشیده میبافم. 1 2 3 4 5
6 و 7. بدون زنجیره روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. خب عذر میخوام. و 9 زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. پایه بعدی رو رها میکنم، میام روی پایه کوتاه بعدیش یک پایه کوتاه میبافم و 9 زنجیره 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. باز یک پایه کوتاه رو رها میکنم. ببینید همونطور که گفتم تکرار میشه از اول رج. یک کوتاه رها، روی کوتاه بعدیش یک پایه کوتاه میبافم و حالا اینجا میام روی پایه بعدی 7 تا پایه بلند میبافم بدون اینکه دیگه زنجیره‌ای بزنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. روی کوتاه بعدی میام یک پایه کوتاه میبافم و اینجا میشه آخر رجمون. پس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. توی گوشه بافت با 3 تا پایه سوبل نیمه یک خوشه میبافم به این صورت. اون رو با هم یکی میکنم و به این شکل رج نهم رو هم به پایان رسوندیم. ببینید الان این دوتا قسمت هفتایی های ما شروع هر قسمت یک گل هست که اینجا بافته میشه. باز کار رو میچرخونم به به پشت بافت. برای شروع رج دهم کار رو به پشت میچرخونیم. کار که به پشت چرخید تعداد زنجیره هامون 4 تا میشه. خب و میام روی 9 تا زنجیره‌ای که توی رج قبل بافتیم روی زنجیره پنجمش یک پایه کوتاه میبافم. 4 زنجیره. روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه 4 زنجیره. روی پایه بلند چهارم یک پایه کوتاه و 4 زنجیره. روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه 4 زنجیره. به همین ترتیب دیگه من تکرارش نمی کنم. به همین صورت این رج دهم ما فضاهای 4 زنجیره ایمون 12 تا فضای 4 زنجیره ای داریم. خب حالا کار رو میچرخونم به رو میاد کار. پس 5 تا زنجیره اینجا میزنم. همونجا یک پایه سوبل تکرار میکنم به این شکل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. میام روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم. روی پایه بعدی شروع به بافت میکنم و اینجا پایه بلندها باید کشیده باشه. 7 تا پایه بلند کشیده میبافم. خب پس اینجا ما میایم 7 تا پایه بلند کشیده بدون زنجیره. روی پایه کوتاه یک کوتاه، روی کوتاه بعدی هم 7 تا پایه بلند میبافیم. ببینید دوستان به این صورت 7 پایه بلند یک کوتاه 7 پایه بلند و روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 9 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. خب پایه کوتاه بعدی رو رها میکنم. میام روی کوتاه بعدیش یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم.
و عذرخواهی میکنم اینجا دیگه من 9 تا زنجیره نمیزنم. پای کوتاه رو که بافتم، ببینید پس چی شد اینجا. بعد از این پای کوتاه 9 تا زنجیره، یک پای کوتاه رها شد، روی کوتاه بعدی یک پای کوتاه بافتم و حالا میام این قسمت 7 پای بلند، یک پای کوتاه، 7 پای بلند رو اینجا تکرار میکنم. پس روی پایه بعدی 7 تا پای بلند میبافیم به صورت کشیده. 3 4 5 6 و 7. روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه می بافیم. روی کوتاه بعد بدون زنجیره میام اینجا الگو رو تکرار می کنم. 7 تا پایه بلند هم اینجا می بافم. ببینید به این صورت. و بعد از 7 تا پایه بلندی که بافتم اینجا، روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. 3 بار نخ روی قلاب، گوشه بافت میام با 2 تا پای سوبل نیمه یک خوشه میبافم به این صورت و یکی میکنم. این پایان رج 11 هست. همونطور که ملاحظه میکنید ببینید دوستان، یه ابتدای باف یک فضای 9 زنجیره‌ای، آخرش هم به همین صورت 2 تا دسته و این وسط فقط یه دونه فضای 9 زنجیره‌ای ما داریم. حالا برای شروع رج 12 کار رو به پشت میچرخونیم، 4 تا زنجیره میزنیم و روی زنجیره پنجم یک پایه کوتاه میبافیم. این الگو رو ادامه میدیم. الگویی که با 4 تا زنجیره شروع میشه یکی هستش، فقط فضای زنجیره هامون هست که تغییر میکنه. 1 2 3 و 4 روی کوتاه، یک پایه کوتاه، 4 زنجیره به همین صورت. روی پای بلند چهارم یک پایه کوتاه، 4 زنجیره، یک کوتاه و ادامه میدیم تا آخر رج. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، ببینید در پایان رج 12 تعداد فضاهای 4 زنجیره ما 14 تا فضاست. توی هر رج یعنی یه رج در میون به این تعداد فضاهامون 2 تا اضافه میشه. خب برای شروع رج 13 کار رو میچرخونم به رو. 1 2 3 4 5 زنجیره. دوستان الگو تکرار هست، من برای اینکه شما خوب متوجه بشید یه چند رج دیگه را هم میبافیم با هم که به مشکل بر نخورید. یک پای سوبل بافتم و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم و میام روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. الان ببینید ما اینجا 3 تا این قسمت ها رو بافتیم، باید قسمت 4م رو ببافیم، یعنی درست مثل چیزی که اینجا بافتیم. پس فقط باید یه هفتایی اینجا ما تشکیل بدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 یه لحظه گیج شدم. خب این پایه رها میشه، میام روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. قسمت بعدی وسط این گل ها یک فرو رفتگی داره، پس میام اینجا روی این کوتاه ادامه میدم و 7 تا پایه بلند اینجا تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند که بافتم بدون زنجیره. روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه، یعنی تا به این قسمت برسیم من توی ابتدای بافت 2 تا فضا دارم. ببینید شکل بافت به این صورت است و در ادامه حالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم، یک پایه کوتاه رها میشه، روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و
9 تا زنجیره میزنم. 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. میام این کوتاه رو رها میکنم، روی کوتاه بعدی یک پای کوتاه میبافم و روی کوتاه بعد بدون زنجیره بافت 7 تا پای بلند رو تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه می بافم و به این صورت ادامه میدم. 9 تا زنجیره اینجا میزنم. بدید ببافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره. یک پای کوتاه رها میشه. روی کوتاه بعدی یک پای کوتاه می بافم و 9 تا زنجیره. 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. 3 بار نخ روی قلاب. روی آخر رنج میام 2 تا پای سوبل نیمه، یعنی مرحله آخرش رو نگه میدارم و با پایه بعدش میبافم. به این صورت یکی میکنم و رنج رو به پایان رسوندم. همینطور که ملاحظه میکنید ما الان 3 تا گل توی هر قسمت بافتیم. این 2 تا فضا 9 زنجیره‌ای و 2 تا فضای 9 زنجیره‌ای هم اینجا داریم. برای رنج 14 کار رو به پشت میچرخونیم. 4 تا زنجیره میزنیم. روی زنجیره پنجمش یک پایه کوتاه میبافیم. 4 زنجیره روی پای کوتاه، یک پای کوتاه، 4 زنجیره روی زنجیره پنجم یا وسط کار، یک پایه کوتاه می بافیم. 4 زنجیره الگو تکرار هست دوستان. یک کوتاه، 4 زنجیره روی پای بلند سوم، چهارم یک کوتاه، 4 زنجیره و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم. ببینید این شکل الگو هست توی ابتدای رنجش. خب این رنج رو تا به آخر کامل میکنم. خب به این صورت رنج رو که به پایان رسوندیم، حالا برای شروع رنج بعدی ما این تعداد گل هامون کامل شده. شروع یه رنج 8 تایی دیگه هست که تعداد گل ها باید تبدیل به 4 تا دسته بشه. پس برای شروع بعدی من ابتدای بافت رو هم میگیرم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. همونجا یک پایه سوبل میبافم. به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میام روی پایه بعدی یک پایه کوتاه. وقتی میخوایم یک دسته جدید رو شروع کنیم به بافتش، بعد از اینکه 9 زنجیره یک پایه کوتاه فوری میایم هفتایی بعدی رو میبافیم. خب این هم کدش 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. روی پایه بعدی یک پایه کوتاه می بافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره می زنیم. یک پایه رها میشه. روی پایه بعدی یک پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره یک پایه رها. روی پایه بعدیش یک پایه کوتاه می بافم. خب این بدون اینکه همونطور که گفتم زنجیره بزنیم میایم روی پایه بعدی که توی این فرو رفتگی قرار داره. روی کوتاه بعدی 7 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. روی کوتاه بعدی یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 5
6 7 8 9 زنجیره میزنم. یک پایه رها روی کوتاه بعدی، یک پایه کوتاه، 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره که میزنم. یک کوتاه رها روی کوتاه بعدی، یک پایه کوتاه میبافم بدون زنجیره. روی پایه کوتاه بعدی بافت رو تکرار میکنم با 7 تا پایه بلند. 2 3 4 5 6 و 7. پایه بعدیش یک پایه کوتاه می بافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم و 3 بار نخ روی قلاب روی گوشه بافت. 2 تا پایه سوبل نیمه می بافم. به این صورت یکی میکنم، یک خوشه. خب این رج هم به پایان رسید. همونطوری که گفتم و ملاحظه میکنید ما شروع دسته بعدی 1 2 3 تا شد. پس اینجا یه دونه بود، توی رج بعدش 2 تا بود و این الگو رو ادامه میدم. رج بعدی رو 4 تا کار به پشت میچرخه، 4 زنجیره میزنیم روی زنجیره پنجم، یک پایه کوتاه و به همین ترتیب 4 زنجیره روی کوتاه یک کوتاه و این الگو ادامه پیدا میکنه. به این صورت رج که به پایان رسید، در پایان رج ما 18 تا فضای 4 زنجیره داشتیم. حالا کار رو به رو میارم، 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. همونجا یک پایه سوبل میبافم. دوستان دیگه چون خیلی تکرار شده من سریع رد میشم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اگه فکر میکنید که خیلی سریعه میتونید توی تنظیمات بالای صفحه سرعت ویدیو رو کم کنید. روی پایه کوتاه بعدی یک پایه کوتاه میبافم بدون اینکه زنجیره بزنم. ما الان باید اینجا این دوتا قسمت 7 تا پایه بلند، اینجا یک کوتاه 7 پایه بلند. پس میام شروع میکنم روی پایه کوتاه بعدی، اینجا 7 پایه بلند، یک کوتاه 7 پایه بلند. ببینید شکل بافت رو 7 پایه بلند، یک کوتاه 7 پایه بلند، روی پایه بعدیش یک پایه کوتاه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره، یک پایه رها، روی پایه بعدیش یک پایه کوتاه می بافم و در ادامه میام این قسمت 7 تا پایه بلند، یک کوتاه 7 پایه بلند. الگو رو دیگه تکرار میگه، زیاد توضیح دادم حوصله سربر میشه براتون. پس اینجا که یعنی یک فضای 9 زنجیره‌ای داریم، یک کوتاه 7 تا پایه بلند، یک کوتاه 7 پایه بلند، یک کوتاه 9 زنجیره، یک پایه رها، یک کوتاه 7 پایه بلند، یک کوتاه 7 پایه بلند، یک کوتاه 9 زنجیره و 2 تا پایه سوبل نیمه و رج به پایان میرسون. به همین صورت گفته شده دوستان، الگو رو هر اندازه که دوست دارید اون رو ادامه میدید. دقت داشته باشید همونطور که گفتم هر 8 رجی که ما میبافیم بعد شروع رج جدید و یک دسته گل بهش اضافه میشه. خب این هم از پایان آموزش این شال سه‌گوش بسیار زیبا و جذاب. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه با عشق ببافید.